استادان و کارمندان و دانشجویان دانشگاه ملی تاجیکستان مبارک باشد. سلامت و سربلند باشید. من دانشگاه ملی تاجیکستان در سال 2007 جمهوری شاه اولاد دارند که در جمهوری روز کتاب از درگاه سخنگوی مقامات نظارت رو به دست آوردند و اطمینان کامل دارم که در سالهای بعدی نیز شاگردان شما در مورد صفحات بسیار می‌توانند مقامات نظارت رو داشته باشند. تشکر زیاد. ما کوشش می‌کنیم دانشجویان رو آماده کنیم. سلامت باشید. من می‌خوام که شما رو همچون نفری که شاگردان رو برای زیرا که ارزوها عملی نشدن. وقتی که سال گذشته شهرها در صحنه مذکور جایزه رو بگیرید ارزو کرده بودن که در جای او باشد و بشکره میگن زندگی به آرزو شیرین بود، زندگی را آرزو شیرین بود و همین آرزوی شیرین امروز مرا روی صحنه آورده. چند سال شد شیرین نموده؟ سال سیوم است که در دانشگاه مذکور شرکت می‌ورزم و خوشبختانه در سال روان جایزه گرفتم که بسیار هم لحظه جالبی بوده. حسیاتی که در دل دارم عین‌ها روی زبان آوردن. همون زحمت استثمارات رو امروز همه با شما صادقانه شاگرده باشید. من برای شما بردن شاگرده رو تبریک میگم. از نام روایت تلویزیونی باوریستان تمام تماشاگران شما باوریستان و در سیمای شما با تمام استادان دانشگاه ملی تاجیکستان جایزه مبارک باشد. البته که لحظه برای شما یک قصد خوش کنیم برای تماشاگران عزیز نمای مخصوص ما که از شبکه باوریستان معذرت گردید. مالی کامل دارم در سال بعدی البته باز هم غالبی مطلب رو فایده می‌کنم و همراهشون شدنی و استادانم و پدر و مادرم و اهل خاندان و اهل دوستانم اهدا سازم. همه ها از جان و زیاد داشتن. سلامت باشید. سلامت بهترین لحظه جنوار